سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در هر جایی و برای هر کاری که قدم برمیدارید بهترین ها براتون رقم بخوره و حال دلتون خوش باشه و این رو فراموش نکنید. تشویق و ترغیبی که از طرف یک آموزگار، یک معلم خوب باشه میتونه زندگی یک دانش آموز رو دگرگون بکنه. پس سعی بکنید در زندگیتون بهترین معلم برای اطرافیانتون و برای دوستان و خانواده‌تون باشید. این نقش رو سعی بکنید به بهترین شکل ممکن برای اطرافیانتون بازی بکنید. زمانی که ازتون مشورتی میخوان، زمانی که ازتون راهنمایی میخوان و مشکلی براشون پیش اومده، سعی بکنید با تشویق کردنشون اونها رو به سمت و سوی موفق شدن سوق بدید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، مهاجرت، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. اگرچه باد فرح بخش و باد گلبیز است، به بانگ چنگ مخور می که محتسب تیز است. صراحی و حریفی گرت به چنگ افتد، به عقل نوش که ایام فتنه انگیز است. در آستین مرقع پیاله پنهان کن، که همچو چشم صراحی زمانه خونریز است. به آب دیده بشوییم خرقه ها از می، که موسم ورع و روزگار پرهیز است. مجوی عیش خوش از دور باژگون سپهر، که صاف این سر خم جمله دردی آموز است. سپهر بر شده پرویزنی است خون افشان، که ریزه اش سر کسری و تاج پرویز است. عراق و فارس گرفتی به شعر خوش حافظ، بیا که نوبت بغداد و وقت تبریز است. خب دوستان، باید بگم این غزل حضرت حافظ یک شعر اجتماعی هست که در دوره حکومت امیر مبارزالدین سروده شده، که در اون زمان در بسته شدن در میخونه ها سخت گیری می شده. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما با استفاده از نیروی عقل و دانشتون، با احتیاط، با دوراندیشی، کاری که قصد انجامش رو دارید میتونید به پایان برسونید و در این راه سعی بکنید از هر جنجال و سر و صدا و عجله در مورد نیتتون پرهیز بکنید. سعی نکنید که تمام تصمیم ها، تمام فکرها و اندیشه ها رو پیش بقیه بیان کنید، براشون تعریف کنید و ازشون نظر بخواید و خودتون رو با این کار در دردسر نندازید. به قول معروف زبان سرخ سر سبز میدهد بر باد. با افرادی که فکر میکنید قدرتشون از شما بیشتر هست سعی نکنید که مبارزه کنید، چون این کار باعث تضعیف شدن شما میشه و در روحیه شما هم تاثیرگذار هست. به جای اون سعی بکنید در تقویت و گسترش افکار و اعمالتون تلاش بکنید تا بتونید خودتون رو به یک شخص قوی تبدیل بکنید. درسته که الان ممکنه روزگار بر وفق مرادتون نباشه و زندگیتون به جای اینکه حرکت رو به بالا و حرکت رو به رشد داشته باشه، حتی ممکنه حرکت رو به نزول داشته باشه، ولی همونطور که گفته شد با استفاده از قدرت تفکرتون میتونید این دوران سخت رو هم پشت سر بذارید. فقط کافیه از دشمنانی که به ظاهر دوست شما هستن و در اطرافتون هستن در برخورد باهاشون احتیاط بکنید، ازشون دوری بکنید و بدونید هر کسی شایسته دوست داشتن، شایسته رفاقت و اینکه اسرار شما رو بدونه نیست.
در مورد نیتی که دارید حافظ میگه تا عملی شدن نیت با کسی صحبت نکنید، چون فرصت‌هایی در اختیار شما قرار میگیره که باید نهایت استفاده رو ازش ببرید و مطمئن باشید که همیشه شانس به آدم رو نمیاره. با بد و خوب دنیا چاره‌ای جز سازش نیست. پس سعی بکنید با مشکلاتتون بسازید، دوران ناخوشی رو پشت سر بذارید و اگر نیتتون مرتبط هست با گسترش کار و شغلتون، الان زمان مناسبی برای گسترش فعالیتتون هست. حافظ میگه در مورد چیزی که در ذهنتون هست دوراندیشی رو حتما در نظر بگیرید و بدونید که خوشی در پرتو رنج، سختی و زحمت فراوان براتون رقم میخوره و شما نمیتونید به راحتی به این خواستتون برسید. اگر تحمل درد و رنج و سختی رو ندارید، بهتره از همین ابتدای راه از نیتی که دارید صرف نظر بکنید. چون شما آدم مهربونی هستید ولی در عین حال بسیار سختگیر هستید و گاهی این سختگیری، این سختی های راه شما را عصبانی میکنه، به طوری که ممکنه با کوچکترین ناملایمتی، با کوچکترین اتفاقی که باب میل شما نباشه از کوره در برید و به زمین و زمان بپرید و این باعث میشه که اطرافیانتون رو هم برنجونید و ازتون فاصله بگیرن. پس همونطور که گفته شد، اگر تاب و توان تحمل این سختی ها رو ندارید، بهتره از همین ابتدای راه از نیتی که دارید صرف نظر بکنید. در غیر این صورت همونطور که گفته شد با قدرت عقلتون، با قدرت اندیشه‌ای که دارید، با تفکر و احتیاط و دوراندیشی میتونید به نیتتون برسید. دوستان، حافظ میگه موقعیت شما در یک وضع مناسبی قرار خواهد گرفت، اما گاهی وقتها اتفاقات ناگواری که برای شما میفته عادت دارید دیگران رو در کارهاتون مقصر بدونید و این اصلا خوب نیست، چون همیشه در همه مقاطع زندگی، در همه مقاطع کاری ممکنه مسائل و مشکلاتی اتفاق بیفته. همونطور که هیچ گلی بدون خار نیست، هیچ کس هم بی عیب و ایراد و بدون اشتباه نیست. قطعا شما هم اشتباهاتی داشتید و دارید و همینطور ممکنه یه سری خصلت‌های بدی داشته باشید که بقیه دارن باهاتون کار میکنن و باهاتون کنار میان. بهتره این عادت که دیگران رو در کاراتون مقصر بدونید از خودتون دور بکنید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه عشق در وجود شما هست اما از بروز اون میترسید و واهمه دارید. در بیت 6 که حافظ میگه سپهر بر شده پرویزنی است، خون افشان که ریزش سر کسری و تاج پرویزه است، در واقع میگه زندگی دلپذیره اما یک سر این زندگی همیشه آمیخته با درد و رنج هست. پس به جای مقابله کردن، به جای افسرده شدن، به جای ناراحت شدن، سعی بکنید قبل از هر چیز مسائلی که براتون پیش میاد رو بپذیرید. زمانی که شما در زندگیتون در مواجهه با مشکلات و مسائل پذیرش داشته باشید، میتونید راه حل اون مسائل هم برای خودتون پیدا بکنید. ما همیشه در مقابله با مسائل 2 راه داریم. اولین راه که راحت ترم هست اینه که بشینیم دست روی دست بذاریم، غر بزنیم که چرا این مشکل برای من پیش اومده و 1000 تا چرای دیگه که مشکلات ما رو هم حل نمی‌کنه. و راه دومی که مقداری سخت‌تر هست اینه که پذیرش داشته باشیم، بپذیریم. زمانی که بپذیریم مسائل رو، میگیم خب حالا این اتفاق افتاده، چه کاری از دست من برمیاد، چطوری میتونم این مشکل رو حل کنم، و اون موقع است که ما میریم دنبال پیدا کردن راه حل مشکلاتمون و رفته رفته اون مشکل رو برای خودمون اثر را برمیداریم. افکار پریشان رو از خودتون دور بکنید. در مورد نیتتون فکر منفی به ذهنتون خطور نکنه. نیتی که دارید واقعا دور از انتظار نیست، فقط باید کمی تلاش و دقت داشته باشید و از فرصت‌هایی که سر راه شما قرار میگیره به خوبی
استفاده بکنید. افکار خوبی در ذهنتون پرورش میدید، اما خودتون هم میدونید که خیلی از این فکرها در حد خیال بافی هست و قرار نیست عملی بشه. در واقع عملی شدنش دور از انتظار هست. بهتره به جای اینکه وقتتون رو صرف این خیال بافی ها بکنید، وقتتون رو صرف اتفاقات و افکار و ایده هایی بکنید که میدونید شدنی هست و برای اونها تلاش بکنید. با شخصی آشنا میشید که نصایحی برای شما داره، نصیحت‌هاش رو گوش بدید که در آینده شما بسیار تأثیرگذار خواهد بود. دوستان، در مورد شخصی که بهش علاقه‌مند هستید، حافظ میگه اون شخص هم به شما علاقه‌منده، ولی گاهی وقتا انقدر شما خودخواه میشید، انقدر بد اخلاقی میکنید و رفتار نامناسبی دارید که اون بنده خدا مجال و فرصت گفتن دوست داشتنش رو پیدا نمیکنه و گاهی وقتها میترسه اصلا از اینکه دوست داشتنش رو به شما ابراز بکنه، چون نمیدونه که شما چه برخوردی میکنید و اینکه قراره تا کجا این بد اخلاقی و این غرور ادامه پیدا بکنه. سعی بکنید اگر عشق شما واقعی هست، اگر واقعا به طرف مقابلتون علاقه‌مند هستید، این اخلاق رو از خودتون دور بکنید و قدری روی اخلاقتون کار بکنید. اطرافیانتون شما رو دوست دارن و حیفه که بخواید اونها رو ناراحت بکنید و شاید خیلی از این دوستان و آشنایانتون رو از خودتون دور بکنید. پس بهتر کمی مهربونتر باشید. افراد موفق همیشه از اشتباهاتشون درس میگیرن. اگر کسی انتقادی از اونها داشته باشه، انتقاد رو با گوش جان میشنون و اگر به این نتیجه برسن که اون انتقاد درست بوده، با روی باز ازش استقبال میکنن و در صدد این هستن که اون مشکل رو برطرف بکنن. اما افراد ترسو از اینکه مرتکب اشتباه شدن و اگر کسی این اشتباه رو به روشون بیاره، بهشون گوش زد بکنه، همین که جبهه میگیرن نسبت به طرف مقابل، همین که هیچ اقدامی براش انجام نمیدن. پس آستین هاتون رو بالا بزنید، مصمم قدم بردارید و قوت قلب خودتون باشید. خودتون به خودتون انگیزه و انرژی لازم رو بدید و در راه رسیدن به هدفتون قدم بردارید. در آخر هم دوستان باید بگم اگر برای بیمارتون نیت داشتید، در حال حاضر بیمار شرایطش به همون منوالی که هست باقی میمونه و اگر برای ازدواج و طلاق نیت داشتید، باید بگم ازدواج در حال حاضر عملی نمیشه ولی طلاق اتفاق میفته. و دوستانی که نیت فرزند داشتن، باید بگم برای انجام این نیت در حال حاضر زمان مناسبی نیست، چون یه سری مسائل و مشکلات سر راه شما قرار گرفته. بهتر اول اونها رو حل بکنید و بعد از اون اقدام بکنید. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.